خب شش نفر موندین که باید تو دو تا گروه تقسیمتون بکنیم. پگاه، من خودم به شخصه خیلی هیجان داشتم واسه یه گروهی که قراره توش باشم. پروا، سجاد، من 100% خودم رو سعی میکنم بذارم که تا اونجایی که حالا میتونم جلو برم. گل سنگم، گل سنگم، چه بگم از دل تنگم. عزیزم، شما از بچگی اومدی اینجا؟ بله، به اینجا به دنیا آمدم. من از فارسی هم زیاد، ولی بازم خوب صحبت میکنی و میخونی، باورم نمیشه. دردم با چه زبود بگی، چون صدا تحریر داره، من خیلی دوست داشتم تحریرهای ریز تو. متشکرم. تمام اون چیزهایی که یه صدای خوب باید داشته باشه تو در صدات بود. به تبریک میگم. درود. درود. پروا خانوم. بله. پگاه خانوم. سجاد خانوم. سجاد خانوم. خب این چی کار می‌کنی؟ خب آهنگی که من انتخاب کردم روزهای روشن از خانم هایده عزیز. من به محض اینکه بهم گفتن آهنگ چیه، اولین چیزی که گفتم وای نه. از اون آهنگاست که هیچ کنترلی روش نخواهم داشت. روزای خوبت بگو کجا رفت. باید سعی کنه یه مقداری حالتهای ایرانی رو توش بیشتر بکنه. تحریرات با احساس، فقط نخون. روزای روشن خدا حافظ. سرزمین من خدا حافظ. پگاه زمانی گریه کرد که من یه تیکه خوندم برای نمونه، گفتم این شعر خیلی با احساس نوشته شده و ملودیش خیلی زیباست، باید با احساس تر بخونی. روزای روشن خدا حافظ. سرزمین من، سرزمین من، سرزمین من. پروان مشکل زبان داره چون زبان فارسی رو نمیتونه درست تلفظ کنه. حافظ خدا. فارسی هم باید تا یه نقطه خیلی قوی باشه که این آهنگ بتونم جلو بیارم. سجاد جان یه بار با من بخون. ببین تحریرهای بی خودی نباید بدی تو این آهنگ، چون خوده تو تحریرهای قشنگی داری ولی همینجوری همش نمیشه آدم با تحریر بخونه. خیلی بشتم همش تا بتونم تحریر. نه ببین یه جاهایی باید تحریر بذاری. صدای من یه صدای سنتی بوده و الان توی جایگاه دیگه ای میخواد ارائه بشه. همه از آدم سر میگردیمون. مرد و سر دو، مرد و سر دو، مرد و سر دو، زن و تو زندو. سجادم خوب بود، اونم باید کار بکنه و بیشتر را بیفته. قربونتون برم، خیلی خوشحال شدم. امیدوارم موفق باشی. تمرین کنی.